امروز قراره با هم دیگه ساختن این جاجواهری خوشگل رو یاد بگیریم که تم بهاری داره و خیلی ساده و آسونه. برای ساختن این کار اگر کوره ندارین میتونین از خمیرهای هواخشک مجسمه استفاده کنین. توی این ویدیو من از برند جویی دارم استفاده میکنم که خیلی خوبه و قابل قبوله، ترک زیادی نمیخوره و شما هم میتونین از این استفاده کنین. اگر برای مصرف شخصی میخواین کار کنین میتونین از گل سفال هم استفاده بکنین. برای ساخت این کار شما باید از تکنیک اسلب استفاده کنین. اگر نمیدونین که تکنیک اسلب چیه، توی جلسه سوم دوره سفالگری میتونین یاد بگیرین که من لینکش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم. میتونین اون ویدیو رو تماشا کنین و به صورت کلی یه پلیلیست سفالگری داریم که میتونین اون پلیلیست رو تماشا کنین. 10 جلسه آموزش سفالگری داره. توی مرحله اول برای تکنیک اسلب شما باید بعد از ورز دادن با وردن سطح کارتون رو، سطح خمیرتون رو پهن کنین و بعد برش بدین بشقابتون رو و بعد براش دور تا دورش رو یه دونه کویل بذارین که برجستگی ایجاد کنه و لبه داشته باشه. برای ورز دادن بهتر یه کوچولو میتونین با اسپری آب پاش آب بپاشین به خمیرتون که بافت نرمتری داشته باشه و سطحش صافتر باشه. بهتره زیر کارتون یه پارچه یا یه تخته چوبی بذارین که خمیر به سطح کارتون، به سطح میزتون نچسبه و آب اضافهش گرفته بشه. سعی کنین قطر بشقابی که میسازین، قطر این خمیری که در واقع پهن میکنین حداقل نیم سانت باشه که کارتون محکم باشه و بدنه درستی داشته باشه. 1 الی نیم سانت باید حداقل باشه، کمتر از اون اصلا نگیرین چون خیلی کارتون نازک میشه. بعد از اون با یه کاتر یا یه سوزن تهگرد دور تا دور بشقابتون رو باید برش بدین. برشی که میدین میتونه یه دایره منظم باشه، میتونه یه فرم دفرمه هم باشه، یعنی کج و کلگی داشته باشه، بیضی باشه یا هر فرم دیگه که شما دوست دارین. حالا شروع میکنین یه کویلی میسازین برای اینکه لبه بشقاب رو بیارین بالا. کویل در واقع به این فرمی گفته میشه که به حالت استوانه‌ای با حرکت دستتون میسازینش. به این صورت که میبینین شما باید دستتون رو حرکت بدین تا یک دست و یک فرم این به حالت یه استوانه کشیده بشه و بعد اینو به کار متصل میکنیم و فیدش میکنیم. برای اینکه لبه بشقاب رو بهش متصل کنین اول سطح زیری کار رو خراش ایجاد میکنین روش. خراش‌ها رو در جهت‌های مختلف روی سطح کار ایجاد میکنین. همین حرکت رو روی کویل هم انجام میدین و کویلی که ساختین رو هم روش خراش ایجاد میکنین و بعد با یه مقداری آب بهش میچسبونین. برای اینکه چسبوندنش هم بهتر باشه، یعنی محکم‌تر باشه و ترک نخوره، یه فتیله باریک‌تر دوباره بعداً باید بسازیم و لبه دو تا قسمتی که به هم متصل میکنیم رو به وسیله یه فتیله جدیدتر به هم دیگه فید میکنیم و متصل میکنیم که حالا تو ادامه بهتون نشون میدم.
الان کافیه به واسطه این خمیری که الان به صورت خیلی باریک اضافه کردیم 2 تا سطر رو به همدیگه فید کنین، محو کنین و خمیر اضافه شده رو پخش می‌کنین. به واسطه اون این 2 تا قسمت هم به هم متصل میشه. بعد با استفاده از یه مقداری آب و قلممو میتونین تمیزکاریشو انجام بدین. اینجا حواستون به لبه کناری بشقابتون هم باشه که این فتیله که اضافه کردین رو به لبه پایینی و کناری کارتون هم فید کنین که دور تا دور کارتون هم تمیز بشه. اینجا باید گل بابونمون رو برش بدیم. یه تیکه از خمیرتون رو با تکنیک اسلپ پهنش میکنین، الگوی بابونه رو روش پیاده میکنین. بعد از اینکه برش دادین با همون روش‌های قبلی روی قسمت لبه بشقابتون میتونین متصلش کنین. حالا من از سوژه بابونه استفاده کردم، شما میتونین از هر سوژه دیگه استفاده کنین، مثلا کاکتوسش کنین، ماهی باشه، پرنده باشه، هر المان دیگه‌ای که میتونین این شکلی برجسته کار کنین رو میتونین جایگزین بابونه کنین. و برای اینکه متصل بکنین اول باید خراش بدین، مجدد آب بزنین و دور تا دور لبش رو فید کنین.
بعد از اینکه تمیزکاری رو انجام دادین و سطح کارتون تمیز شد، با ابر و آب به اندازه کافی سطحش رو صاف کردین، میتونین کارتون رو بذارین کاملا خشک بشه. بعد از 1 روز برگردین و سنباده بزنین و آماده بشه برای نقاشی. بعد از سنباده باید یه لایه با اسفنج و آب تمیزکاری نهایی بکنین که گرد و غبارا از روی کار برداشته بشه که آماده بشه برای نقاشی کردن. برای نقاشیش حتما از رنگ اکریلیک استفاده کنین و بعدم وارنیش بزنین. برای زمینه از قلم‌های سرگرد شماره 14 پارس آرتیست استفاده میکنم و رنگتون باید خیلی رقیق باشه تا رد قلم زیادی نمونه و پوشانندگی کار خوب باشه. بعد از رنگ سفیدتون استفاده میکنین برای کشیدن گلها و رنگ کردن بابونه برجسته. بعد از اون هم بابونه های سطح کارتون رو اندازه و هم فرم بابونه‌ای که برجسته کار کردین روی کار نقاشی میکنین. برای مرکز گل هم از زرد و قرمز که با هم یه نارنجی روشن میشن میتونین استفاده کنین. اگه کلا نمیدونین چه رنگای اکریلیکی رو باید تهیه کنین و وارنیش چیه و از کجا و چجوری میتونین تهیهشون بکنین و چه برندی اصلا مناسبه برای شروع، لینک ویدیویی که بالا صفحه براتون میذارم رو حتما چک کنین. توی اون ویدیو من وارنیش‌ها و رنگای اکریلیک رو بهتون معرفی کردم. بعد از اینکه نقاشی انجام دادین کار شما آماده است که وارنیش بزنین. هم براش میتونین از وارنیش مایع استفاده کنین که با قلمو باید بزنین، هم میتونین از اسپری کیلر استفاده کنین. بعد از اینکه اسپری زدین یا وارنیش زدین 1-2 روز طول میکشه تا وارنیش خشک بشه. بعد از اون قابل استفاده است.
این هم شد نتیجه کار. خوشحال میشم توی کامنت ها نظرتون رو بدونم. اگه علاقه دارین که این نوع آموزش‌ها رو بیشتر یاد بگیرین، حتما به کانال من سر بزنین و کانال رو سابسکرایب کنین. و همینطور اگه دوست دارین این جواهری که قبلا یاد داده بودم رو یاد بگیرین، میتونین لینکش رو از بالا واردش بشین و اون ویدیو رو هم تماشا کنین. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.